من 3 تا مشکل اساسی دارم، خودم نمیدونم چمه. اولیش اینه که وقتی خیلی ناراحتم، یه صحنه غمناک میبینم، فوتی چیزی، من شروع میکنم میخندم. چرا میخندم؟ همه فکر میکنن حسودم، این مشکل پیش اومده، خوشحالم، هی باید توضیح بدم خدا شاهد من عصبی میشم میخندم. چرا عصبی میشم میخندم؟ دومیش اینه که یه صحنه بسیار احساسی، مثلا صحنه عروسی، صحنه خواستگاری، به دنیا اومدن بچه، اشک منو در میاره. یه جوری گریه میکنم فکر میکنن دوباره من حسودم. برای چی دارم گریه میکنم؟ صحنه خواستگاری میبینم گریه میکنم فکر میکنم من رو دومات کراش داشتم لابد. باید هی توضیح بدم ببخشید من خیلی خوشحال میشم گریه میکنم. سومیش هم اینه که وقتی یه نفر بهم ابراز علاقه میکنه من سگ میشم، صدام کلا عوض میشه، بلاکش میکنم، بهش توجه نمیکنم. حالا دارم میمیرم براشو، همه رو اینجوری از دست میدم. اینقدر رفتارم بد و شنیه. دیدی؟ الان ناراحت بودم ولی خندیدم. الان تو داری نگاه میکنی من ناراحتم ولی خوشحالم. چجوری توضیح